پررویی هم حدی داره. اسم پسر منو دزدیده گذاشته رو پسر خودش. مامان این مونا خیلی موزیه ها. یواش، صدا تو میشنوه. خب بشنوه. بذار بشنوه. ببین به خاطر به دست آوردن دل شاهمیر میخواستیم با مونا خوب تا کنیم، ولی این به این معنی نیست که ازش بترسیم و ساکت بمونیم. این زیاده رویه. دختره عادت کرده که چیزای بقیه رو بدزده. جالبه. از شما که فقط اسم پسرتو گرفته، ولی از من همه چیمو گرفته و برای هیچ کس مهم نبود. آزرا خانم، تو با من دهن به دهن نشه خیلی بهتره. همه این بله ها به خاطر تو سرمون اومده. کی هستن اینا؟ از کجا اومدن؟ آرامش از خونمون رفته مامان. محبت ما خواهر برادر مثال زدنی بود، ولی الان انگار همش خواب و خیال بوده. هیچی همین جوری نمیمونه دخترم. منم آخر تبدیل میشم به اون پیرزنی که نشسته گوشه خونه و قرقر میکنه. وقتی هم کسی بهش گوش نمیده بالاخره ساکت میشه. چی کار کنم دخترم؟ دیگه کاری از دستم بر نمیاد. اینو ببین، اینم جاسوس مونا، سر گوشش می جنبه. این مونا مگه کیه؟ همونطور که تب آزرا 4 روزه از سرش افتاد، اینم براش عادی میشه. حالا ببین آبده، من که دیگه گیج شدم دخترم. هر دفعه یه چیزی میگه، هی از این شاخه به اون شاخه میپری. بس کن دیگه دختر. مامان، یه جوری خودتو باختی که انگار دنیا به آخر رسیده. چی بگم مادر؟ کی بود در میزد؟ میبینی؟ تو این خونه مادر تو دیگه اصلا هیچ احترامی نداره. دیگه هیچکی به هم گوش نمیده. واقعا که از یه خدمتکار بی ارزشم میترسی؟ صبر کن، الان به حسابش میرسم. اقباله بله آبجی، چی شده؟ مگه نشنیدی مامان چی ازت پرسیده؟ اقباله همینجوری سرتو میندازی پایین میری؟ چیه مگه آبجی؟ وسایل مراسم آوردن، رفتم به داداش شامیر بگم. اینو از اول نمیتونستی بگی که سرتو انداختی و رفتی پایین؟ 2 قرون ارزش نداری، چطوری جرأت کردی به مامان بی احترامی کنی؟ مگه تو صابخونه‌ای که اینجوری رفتار میکنی ها دختر؟ چی شده؟ سر صبحی چرا دعوا رو انداختی؟ شاهمیر، این خدمتکاره به مامان بی احترامی میکنه. تو برو. چی شده؟ شاهمیر، این خدمتکار داره بسه آبجی بسه. اگه کسی کارمونو میکنه و مراقب خونمونه، نمیتونین هی بهش سرکوف بزنین و اذیتش کنین. دم به دقیقه نمیتونین بهش تیکه بندازی که خدمتکاره. اگه ول کنه بذاره بره، کی کارا رو انجام میده؟ شما میکنین؟ یا کسی رو برامون در نظر گرفتین؟ شاهمیر، به نظر تو احترام به مامان و خواهرت اصلا مهم نیست داره؟ بس دیگه آبجی، بس تو رو خدا. تو خونه ما از این سیاست بازی ها در نیار. امروز عقیقه پسرمه. لطف کنین بذارین همه چی آروم پیش بره. شما هم سر صبحی به جای اینکه بیاین خونه ما دعوا را بندازین، بهتر مراقب خونه خودتون باشین. پسرم، این خونه یه مرحوم پدرشه، فهمیدی؟ آره میدونم، ولی فعلا رئیس منم. این خواهرته، غریبه که نیست. اگه خواهره، پس برای آباد کردن خونه برادرش تلاش میکنه، نه اینکه خرابش کنه. ببین آبجی، دیگه بس. به بهونه مامان تو این خونه سیاستای خودتو پیاده میکنی. دیگه بسه. خسته شدی. من تو این خونه دعوا نمیخوام. واسه آرامش پیدا کردن نمیتونم هر دفعه از این خونه برم. نکنه میخواین زن سومم بگیرم.